أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 8، مدولین. با الف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی. تا الف زبر تا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. تا الف زبر سا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. حا الف زبر حا، حا واو پیش حو، حا یا زیر حی، حا حو حی. خا الف زبر خا، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا خو خی. را الف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری. زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی. قا الف زبر قا، قا واو پیش طو، قا یا زیر طی، قا قو قی. غا الف زبر غا، غا واو پیش غو، غا یا زیر زی، غا غو زی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی. یا الف زبر یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو ہی. حمزہ الف زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای. جیم الف زبر جا، جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی، جا جو جی. دال الف زبر دا، دال واو پیش دو، دال یا زیر دی، دا دو دی. ذال الف زبر ذا، ذال واو پیش دو، ذال یا زیر زی، ذا دو زی. سین الف زبر سا، سین واو پیش سو، سین یا زیر سی، سا سو سی. شین الف زبر شا، شین واو پیش شو، شین یا زیر شی، شا شو شی.